از چله‌نشینی اربعه چه میدونید؟ امروز برای شما یکی از مهمترین درس هایی که در کلاس های خصوصی شاید استادان آموزش بدن رو براتون آموزش میدم و به طور رایگان در این کانال در خدمت عزیزانی که به علوم ماورا، دانش ماورا و علوم غریبه علاقه‌مند هستن قرار میدم. امیدوارم که با دقت این درس رو تا انتهای کلیپ با من همراهی بکنید و انشالله این مطلب بسیار بسیار مهم رو که در دوره‌های پیشرفته آموزش داده میشه رو آموزش بگیرید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید و هیچگاه مریض نشید، تنتون بیمار نشه و اگر در کنار خانواده یا دور از خانواده هستید همواره تندرست بمانید و در کنار خانواده یا دور از خانواده، برای اینکه بارهای بار تکرار کردم در زندگیتون نور خداوند به روتون بتابه و بیشتر از لطفهای خداوند در زندگیتون بهره ببرید، به پدر و مادرتون مهر و محبت کنید و به اونها احترام میگذارید. عزیزان و دوستان، امروز برای شما در نظر گرفتم در مورد چله‌نشینی اربعه صحبت بکنم. این درس رو معمولا در کلاس های خصوصی اساتید، اونهایی که شاگردهاشون خیلی خیلی پیشرفته هستن و میخوان به مرحله چله‌نشینی برسن آموزش میدن. شاید هم آموزش ندن، ولی خب امروز من صلاح دیدم به صورت رایگان در این کانال بگذارم که عزیزان این دانش رو داشته باشن. نگاه بکنید عزیزان، معمولا اساتید وقتی کلاس خصوصی میگیرند و میخوان یک علم آموزی رو به یک مرحله برسونن، معمولا زود این کار رو نمیکنن. علتش رو هم من خیلی در کانال گفتم آموزش صبر هست، بر روی صبرتون کار کردن هست. شما چیزی رو آسان به دست بیارید آسان هم از دست میدید. حالا یک عده مثل بنده مثلا سعی میکنن راههای میانبری رو در نظر بگیرن. یه عده‌ای هم که خب من اکثر اساتید رو دیدم شاگردهاشون مثلا 5 سال شاگرد این استاد هستند، هنوز به چله‌نشینی اجازه ندادن که برسن. و خب نظر بنده این هست که مثلا یک شاگردی مداومت در امور داشته باشه، بین مثلا 1 سال تا 1 سال و نیم، خیلی دیرتر به مرحله برسه 2 سال دیگه باید شما به این مرحله، و شاگردی هم هست که ممکنه زیر 1 سال به این مرحله برسه. ولی خب بعضی در کانال بعضی از عزیزان هستن که به اصطلاح می شود گفت اونها شاید در این مرحله باشن و نیاز هست برای آیندگان هم شده این بحث امروز رو یاد بگیرن. ما کلن در طبیعت یک چیزی رو میدانیم که 4 طبع وجود داره. طبع‌های ما طبع‌های اینایی هستن که بهتون آموزش میدم. کل طبایع یا کل اصطلاحاً ساختار موادی و ساختار مادی به این صورت هست. آن چیزی که از گذشته هست، حالا با علم امروز من کاری ندارم. اولین که اصطلاحاً بالا دست هست آتشی هست، آتشی یا ناری. این طبع عزیزان چه در بین انسان‌ها و چه در بین حالا جنیان و پریان و این مسائلی که زیر به اصطلاح می شود گفت سقف آسمان هستند، این دست از موجودات این طبع‌ها وجود داره. حالا بیشتر باید بگیم در مورد جنیان صادق هست و انسان ها هم دقیقا همین رو دارن. طبع دومی طبع بادی یا هوایی هست که این هم دوباره در بین جنیان انسان ها وجود داره. طبع سوم که معمولا خب نسبت به این که موجوداتش مقداری متفاوت هستند، طبع خاکی یا
یابس هست یا اصطلاحاً بهش میگن به اصطلاح طبع ترابی و اون هم در بین دوباره انسانها و جنیان یکیست. و اما مادر طبایع یعنی طبعی که به اون میگن آبی یا مایی در زبان عربی، این طبع مادر همه طبایع هست. اونجوری که از قدیم هم گفته شده در طبع آبی ما مجمع الطبایع داریم، یعنی همه طبایع در طبع آبی جمع شدن و همگی در اون طبع حالا به اندازه های خاص شراکت دارن. خب این رو هم دوباره در بین انسان ها و جنیان داریم. حالا شما فهمیدید چله نشینی اربعه ربطی داره به طبایع. حالا بهتون میخوام در مورد این توضیح بدم، هر کدوم رو در موردش مقداری توضیح میدم که بدانید و از او بهره مند بشید. اگر این موقع چیزی گفتن دیگه درش در نمونید که چه هست. خب قبل از این که بریم عزیزان به ادامه بحث و ادامه مطلب رو ما با شکافی بکنیم، برای اینکه هم به کانال کمک کرده باشید، هم به اصطلاح به الگوریتم یوتیوب بفهمانید و با او این سیگنال رو بدید که این کانال به درد میخوره برای دیگر علاقمندان به علوم غریبه هم این کانال رو نشان بده، زحمت بکشید حالا یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و حتما لایک رو بزنید. با لایک کردن، با کامنت انگلیسی گذاشتن، با سابسکرایب کردن یا عضو شدن در کانال و همچنین شیر کردن کلیپ ها شما میتونید به کانال کمک بکنید. عزیزانی هم که عضو میشن حتما این زنگوله کانال رو بزنن که بسیار مهم هم برای شما هم برای این کانال، و بذارید روی همه. به محض اینکه ما لایو به اصطلاح پرسش و پاسخی داشتیم یا لایو حالا زمان دعا یا اینها رو یا برنامه جدید آموزش، شما از طریق نوتیفیکیشن یوتیوب اطلاع بهتون داده میشه. سپاسگزارم. عزیزانی هم در خارج هستن میتونن کمکی به کانال بکنن، از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن این کانال رو حمایت بکنن، گرچه این کانالش اسپانسر خاصی نداره. سپاسگزارم اصلا از شما عزیزان. خب عزیزان میریم سراغ اولین طبع یا طبع ناری یا همون آتشی خودمون. شما وقتی میخواید طبع ناری یا آتشی رو برید چله نشینی بکنید، میبایست یک دستور در مورد نیرویی که با آن میخواهید اصطلاحاً دیدار یا عهد ببندید باید چیکار کنید؟ داشته باشید. خب نگاه بکنید عزیزان، ما همون جور که در چند دقیقه قبل بهتون گفتم نیروهامون عین خود انسانها طبایعشون مختلفه. شما وقتی میخواید برید یک چله نشینی آتشی داشته باشید باید نیروی رو انتخاب بکنید که طبع او یا از نیروهای آتشی است یا طبع او آتشی است و دستوری رو مطابق با این باید پیدا بکنید و انجام بدید. خب مطمئناً وقتی که یک دستوری رو مطابق با این پیدا کردید باید چه کار بکنید؟ باید در جایی باشید که شرایط طبع مهیا باشد. نگاه بکنید، یعنی شرایط باید مهیا باشه، شرایط اون عمل باید به جا بیاد، شرایط رو شما باید بتونید فراهم بکنید. خب اسم طبع آتشیه، شما باید چی کار بکنید؟ یه جایی باشید که آتش در آن نقش اساسی داشته باشد. من یادم هست یکی از دوستان میگفتن که یکی از دوستان این دوست ما، این خاطره این بنده خداست، میگفتن که میخواستن برن 4 عنصر رو بشینن و اصطلاحاً 4 موکل در این طبع بگیرن. یه مدتی ایشون در همین طبع آتشیش رفته بودن شاگرد یک نانوایی شده بودن و شبهایی که حالا نانوایی تعطیل می شد و اینها در کنار کوره نانوایی
که نانوایی حالا تافتون بوده چه بوده، در کنار اون کوری نانوایی ایشون میشسته و دستور احضار میخونده، دستور دعوت میخونده، دستور تسخیر میخونده. هرچه کاری با اون ندارم که بعد زده بودن در یک دستوری چشم ایشون رو کج و کوله کرده بودن و این هم یکی از این خطرات متاسفانه این مطلب است. پس متوجه شدید که در چله نشینی اربعه تب آتش شما باید چی کار بکنید؟ باید در جایی باشید که آتش در آن باشد. حالا عرض کردم ایشون خیلی زرنگ بوده، میره وایل اینکه کار داشته، جایی و زندگی داشته، با اون حال میره برای اینکه به این تپش این دستور برسه و نتیجه رو بگیره، میره شاگرد یک نانوایی میشه و خودشو به جای شاگرد نانوا اصطلاحاً یک شاگرد نانوایی شهرستانی جا میزنه و میاد میره در کنار آتش در شبهایی که در نانوایی کسی نبوده و خود ایشون اونجا میخوابیده به عنوان کسی که از شهرستان اومده و جایی برای خواب نداره، در همان نانوایی میخوابیده. این بنده خدا اونجا کنار به اصطلاح همان تنور نانوایی اونجا چی کار میکرده؟ احضار میخونده که حالا بعدم موفق میشه و کار با اینا نداره. مطلب دوم برای تبایع بادی است. خب اینجا هم مشخصه کسی که میخواهد به اصطلاح یک چله نشینی بادی انجام بده باید دستور مطابق نیروی بادی انجام بده. دستور مطابق نیروی بادی یعنی این که اون نیرویی که میخواد در احضارات، در دعوات، در چله نشینی دعوت بکنه باید طبعش بادی باشه. شما حتما دیدید دیگه یک سری نیروها مثل گردبادن، مثل دود هستن، اینجور در هم میچرخن، اینا نیروهای بادی هستن. و البته آتشی هم تقریبا به این شکل شباهت این مقدار فرق میکنن، زمانی که میان حرارت زیادی دارن. حالا با این کاری ندارم. اینها عزیزان باید در کجا بشینن؟ اینها معمولاً جاهای مختلفی هست برای اینکه بتونه از نیروی باد استفاده بکنه. معمولاً در جاهای کوهستانی که گذرگاه باده باید بشینن، اما در اونجا دار و درخت نباید باشه، درخت نباید باشد. این هم یکی از اون رمز هاست که معمولاً کسانی که میخوان برن چله نشینی بادی برن بشینن، که معمولا نیروهایی که امروزه خیلی از اونها نام میبرن اینا بیشتر آتشی هستند و در دسترس هستند و حالا بادی هم کم و بیش، ولی بقیه نیروها خیلی خیلی دستیابیش سخت‌تره. خب سومین مرحله چه هست؟ سومین مرحله اصطلاحاً چله نشینی ترابی هست یا همون خاکی. خب باز هم در اینجا باید شما دستوری رو پیدا بکنید که مورد نظر اون موکل اصطلاحاً تحت بخواید احضار شما چی باشه؟ از طبع خاک باشه. وقتی خب از طبع خاک بود شما باید شرایطی رو فراهم بکنید، در اون شرایط خاک در اونجا نقش اصلی رو ایفا بکنه. میگن معمولاً بروید در یک دشت مثلا کبیر لوط، یه جایی اینجوری، یک کبیر بدون دار و درخت که بر روی خاک باید بنشینید. خب سمت و سوی مختلفی داره که معمولا میگن مثلا در این سمت بشینید به این صورت هست، به این سمت جنوب بشینید، به سمت غرب بشینید، به سمت شرق شمال. اینها هم باز در دستورات مختلفه. معمولا اون چیزی که میگن مثلا به سمت جنوب بشینید یا به سمت به اصطلاح میشود گفت که در دستورهای مختلف فرق میکنه که نیرویی که میخواید بگیرید باید بر کدوم سمت باشه. و اما دستور آخری که طبع آبی هست و یکی از سخت ترین نوع موکلین و دستورات چله نشینی هست که معمولاً بسیار بسیار سخته. معمولاً زمانی که شما این دستور رو میگیرید مریضی توش زیاده، عذاب توش زیاده، ممکنه حتی مریضی پا به مرگ برسید، خیلی خیلی بدبختی ها سرتون میاد
یکی از دستوراتی مثلا در تسخیرات الکواکب هست و تبایع اونها ممکنه به این دستورات ختم بشه، به آبی ها ختم بشه و بسیار بسیار عرض کردم سخت و مهلک هست. همین دستور آبی است. باید شما معمولا در کنار دریا یا در کنار رودخانه باید باشید. معمولا موکلین آبی، موکلین بسیار قدرتمند، بسیار عصبانی و اینها هستند. عرض میکنم از دستورات بسیار بسیار خطرناک، بسیار بسیار قدرتمند هست. کسی که میخواد طبع آبی بشینه باید شرایط این مثلا آموزش خلبانیه، تست پایلت مثلا شما میخواد به خلبانی، خیلی خیلی تست ها و به اصطلاح برای اینکه شما رو بتونید پس بکنید اون مراحل رو باید خیلی آدم ورزیده و اینهایی باشید. این چله نشینی آبی هم به همین صورت هست. شما باید آدم بسیار ورزیده، یک روحانیت بالا، یک قدرت خاص داشته باشید. طبع معمولا آبی خیلی راحت تر جواب میده برای این کسانی که حالا میخوان برن موکل آبی بشینن یا چله نشینی آبی داشته باشن و معمولا هم دورشون دوره طولانی هست و بعضی جاها حتی شما آب هم داشته باشید نمیتونید در کنارش بشینید. معمولا باید سکنه اون محل، سکنه اون منطقه رو زمانی که شما میخواید که یک موکل آبی رو اصطلاحاً دعوت بکنید و با عهد ببندید، باید بتونید اون نیروهای اون منطقه رو از اونجا حالا به هر ترتیبی ردخ و فتق بکنید، به خاطر اینکه ممکن هست درگیری ما بین این نیروی قدر قدرت آبی پیش بیاد و اون نیروهایی که در اون منطقه جزو معماران اون منطقه هستن، جزو افراد سکنه اون منطقه هستن و این یکی از موارد بسیار بسیار خطرناک. معمولاً ابر موکلین بیشترشون آبی هستن، طبعهای خیلی قدرتمند و خطرناکی دارند، یعنی نیروهای خطرناکی هستن و هر کس هم یارای دعوت اینها و عهدگیری از اینها رو نداره. شما عزیزان هم در پایان این برنامه توصیه میکنم، به جد توصیه میکنم به شما که علوم غریبه رو اگر هم میخواید دنبالش برید سعی بکنید از خطرات و از آنچه که در آینده میخواد اتفاق بیفته اطلاع داشته باشید. بیگدار به آب نزنید. پاتون رو در هر جایی که میخواد بذارید باید مواظب باشید خدا نکرده چاهی چاله‌ای باز نشه که بیفتید داخلش. این راه پر مخاطره‌ای هست. سعی بکنید یک راهنما یا یک استاد بسیار بسیار انسان و درست انتخاب بکنید برای اینکه شما رو بتونه درست هدایت بکنه و به سرمنزول مقصود برسونه. خدای نکرده کسی نباشه که نه تنها خودش بلکه شما رو هم در یک چاهی بندازه و از خطرات این مسائل به دقت آگاهی پیدا بکنید. کانال رو سعی بکنید برای دیگران هم شیر بکنید، اونایی که علاقمند هستن و اینها از خطرات این مسائل آگاه بشن. بیشتر از آنچه که نفع داشته باشه در این مسائل چون نادیدنی است خطرات موجوده. سپاسگزارم از اینکه با ما همراهی کردید. کانال رو حمایت بکنید، برای بنده هم دعا بفرمایید. انشالله که در لایو دعا، در لایو پرسش و پاسخ و آموزش بعدی شما رو زیارت بکنیم و تا اون لحظه شما رو به دادار پایدار میسپارم. دادار پایدار یار و یاور شما گرامی.